خفن ترین کاسکاری که من خودم به شخص خوردم برای کلمبیاه و این برند خیلی خوشمزه و نابه. دنبال طعمش بگردیم، مثلا طعم زردالو و اینا رو هم میگی. نژاد این پاناما بچه‌ها مارگو وی پی دونه‌اش انقدر، مثلا این دونه خامش به این بزرگیه، شما حساب کن دوست بشه چی بشه. سلام خدمت همه ستونای عزیز، خیلی خیلی میخوامتون حاج محمد اینجا پارک کنه. حالتون چطوره؟ حاج محمد اومده با یه توزیع ناب راجبه مجدداً دونه های سبز. یه چیز خفنی که میخواستم امروز تو این ویدیو بهتون توضیح بدم کاسکاراس یا هاسک قهوه، گوشته قهوه که قیمتش به چه صورته و چه جوری میتونید دمش کنید و نحوه دم کردنش و اینا رو حتما براتون میذارم. تا آخر این ویدیو رو داشته باشید، بدونید کاسکارا چیه، قیمتش چنده و چه جوری میتونیمش یه فرمول خوب داشته باشیم، بیاریمش داخل ایران تهران دمم کنیم سرد و گرم، بدیمش کف بازار. حاج محمد اینجا کاسکارا رو بیارم بچه رو. این گونی کاسکاراه، بوش داره منو دیوونه میکنه، بوی لواشک و اینا میده و برای کشور کلمبیا کافی هاسک عربیکا گرین کافی و گونی این 20 کیلوییه. بخوام اگه خود دونه‌های کاسکارا رو بهتون نشون بدم، من در گونی رو وا کنم بچه ها. این مشتشو بیارم ببینید، این گوشته قهوه است یا کاسکارا. حاج محمد بیاد ببرمتون تو مزرعه قهوه. آقا کارو بگیر بچه ها، بهم میگن کاسکارا یا گوشته قهوه یا کافی هاسک. خوب نگاه کنید چقدر نازه، بعد این بچه ها مزه لواشک میده، انقدر خوشمزه است آدم اصلا بوش میکنم من حالم خراب میشه، ترش و دهنم آب افتادش، انقدر دستم بو گرفت، خیلی خفنه. خفن‌ترین کاسکاره که من خودم به شخص خوردم برای کلمبیاه و این برند خیلی خوشمزه و نابه. همونطور که میدونید زمانهای خیلی قدیم گوشته قهوه رو مصرف میکردن، حالا میکوبیدنش به صورت حال مثلا گرانول بار و اینا میزدن بر بدن، خودش هم که به روش های سنتی میخوردن. این از اون زمان مونده این کاسکارا و هم به صورت گرم هم به صورت سرد میتونید دمش کنید بزنید بر بدن. امروزه تو کافه های سطح تهران میبینم که حالا سروش میکنن، میریزنش مثلا توی سری توریای دمنوش، هم گرمشو میدن حالا سردش هم که یه روش فراوری و اکستراکشن داره که حالا میتونید با دم افزار تادی به اون اکستراکشن برسین و یه خروجی خوب بگیرید و واقعا چیز دلنشینی. یعنی تو تابستون خنکشو بزنید عشق میکنید، تو زمستون داغشو بزنید بازم عشق میکنید. گونی رو شما نها کن دوباره، همون برند است که دو تا انگوش کشیده بالا. شاید باورتون نشه دوست داشتم اینجا بوشو میکردید، یعنی بو میکرد که چه بویی داره. این گونیش هم 20 کیلویه ولی حجمش، یعنی رخ کار زیاده ولی وزنش سبکه، 20 کیلو. حاج محمد اینو علی کنه بذاره اینجا. در رابطه با رسیپی که میتونید برای کاسکارا ببندید، من تو کافه مافا دیدم که مثلا حدوداً 5 گرم 10 گرمشو میریزن میکنن توی دونه توریای دمنوش، آبجوشو میبندن و سر میز سروش میکنن. و داستانی که وجود داره، قیمت این کاسکارا تقریبا بچا ارزون نیستش، اصلا ارزون قیمت نیستش، تقریبا چیزی هلوش 60 خورده درهم هر کیلوش، بسته به میزانی که خرید میکنید. از 58.9 داره تا 70 درهم. 70 درهم الان فکر کنم بشه، اگه بگیریمش 7 ریال میشه تقریبا کیلو 1 میلیون تومان، 1.200 درست. فوق العاده خوشمزه است کاسکارا. بذارید پکیج خودمونو بیارم. اینم پکیج ما کاسکارا. کاسکارا ما 500 گرمی میفروشیم ولی پاکت 1 کیلویه، ولی چون این حجمه ما میکنیمش تو پاکت‌های 1 کیلویی، ولی بندازیش رو ترازو 500 گرمه. ما این کاسکارا رو داریم میفروشیم نیم کیلوشو تو این کمپانی میفروشیم 17 ریال کیلوش، تقریبا 7 ریال 8 ریال قیمت، بسته به اون کمپانی اونجایی که کار میکنید داره، بنا به سیاست‌ها بنا به اون سود و بازدهی و اینا قیمت گذاری میکنن. چیز خیلی خوشمزه‌ایه، واقعا پر انرژیه و اینجا کاپینگ نوتسشو ما نوشتیم، چیزی نوشتیم که cedar, vanilla, red berries, floral notes, jasmine with a smooth and mellow finish. من خودم فن کلشم، یعنی یخشو دوست دارم. اینو حاج محمد بذاره بیاد. من خودم شخصا سردشو دوست دارم. سردشم بچه ها بهترین روشی که میتونید نوشیدنی کاسکارا رو بزنید بر بدن، یه رسیپی مثلا 1:8 1:7 ببندید، غلیظ باشه، یه کاسکارا بزنید بر بدن اصلا نگم و انرژی رو بیارید توپ توپ بالا. مزه شربت میده ولی نچرال، یعنی شکرمیکری چیزی باش افسوزنی نزنید، خودشو بذارید تو دستگاه تادی نسبت 1:7 1:10 اوکیه، خیلی آبکی نشه. شهدشو بکشید بعد 12 ساعت 16 ساعت از دستگاه تادی خارجش کنید، خونک بذارید یخچال بمونه، خونک بنوشید، بعد خوشمزه و نابه. آب میوه طبیعیه دیگه، مثلا توش دنبال طعمش بگردیم مثلا طعم زردالو و اینا رو هم میگیری و واقعا گزینه تاپی. اگه به دنبال چیزی هستید که افسودنی نداره، تداعی کننده نوشیدنی قهوه و حس و حال اصلا میبرد تو خود مزرعه،
ادامه این ویدیو چیزی که میخواستم بهتون نشون بدم، خیلی خودم عشق کردم، این قهوه جدید رسیده به دستم و دوست داشتم واقعا بهتون نشونش بدم، گفتم از دستش ندید. این قهوه بچه‌ها یه قهوه کلمبیا گیشاه 720 ساعت تو فرآیند آناروبیک بوده، بی هوازی و تخمیر شده و میخوام رنگ دونه‌شو بهتون نشون بدم که اصلا ببینید چه رنگ خاصی گرفته و آدم عشق میکنه و بوی خاصی داره. حاجی در اینو وا کرد، گیشاه رو 720 ساعت تخمیر بوده آناروبیک. این خامش هم دم کنی بخوری تشکات میریزه. رنگ دونه رو ببین بچه ها، این جزوه یکی از گرون‌ترین قهوه‌هایی که من خودم تا به حال دیدم. خود دونه‌شو شما ببینید چه رنگی شده، یعنی فاز اصلی طوره، ولی خب پروسسی که روی این انجام شده، آناروبیک 720 ساعت تخمیر بوده بی هوازی. مثلا داستان رو ببین و بوش داره میاد تو دوربین، بو کن. پکش هم 12 کیلویه، قهوه ناب 12 کیلویی فرش، ورایتیش هم گیشاه کلمبیا آناروبیک چری فرمنتیشنه، بهش چری هم زدن، فارمش ال پارایسو، گیشا 720 عربیکا گرین کافی و پروداکشن دیتش هم آگست 2022 بوده، اکسپایریش هم آگست 2026. پکم 12 کیجیه. شاید سوال براتون پیش بیاد که حاج من 12 کیلو این چنده؟ بچه این قهوه خیلی گرونه، تقریبا خامش مثلا رو کیلوی به پول ایران تقریبا 6 7 میلیونه، از بین 5 تومن تا 7 میلیونه. تو قهوه‌های خاص و کوانتیتی های کم این پاناما هم حاج محمد بهتون نشون میده، اینم 12 کیلویه. نژاد این پاناما بچه‌ها مارگو وی پی دونه‌اش انقدره، اینم بگیرم ببینید. و اینم قهوه گرونه، اینم تقریبا کیلوی همون سبزش به پول ایران در میادش رو 5-6 میلیون. خب شما پول کیفیت رو میدی دیگه، مثلا این دونه خامش به این بزرگیه، شما حساب کن رست بشه چی میشه. بچه خود این گیاه هم گول پیکره، خود گیاه مارگو وی پی هم اصلا لاتیه. و اینم یه دونه 12 کیلوی ناب خفن بودش از پاناما. این پاناما هارتمنه، یه پاناما خفن دیگه هم که الان میارم ببینید، اونم پکاش 12 کیلویه، اون بومبیتوه و قیمتاشون همه تو این رنجه. این بچه پاناما بومبیتوه، نژاد این کاتوییه، قبلیه مارگو وی پی بود، انقدر بود. این کاتوییه، کاتورا میکسه برای پاناماه. ببینید دونه رو. پاناما کلن بچه تو آمریکایی قهوه گرونی داره، یعنی کلن قهوهاش گرون و خیلی لاکچری طوره. لوکیشنش هم خدایی بد گنگه دیگه، پاناما رو حق نباید گذاشتش. اینم حاج محمد یه کتفو بگیرم بذارم سر جاش. این پاناما رو تو رنج 4 الی 6 تومن اگه به دنبال قهوه سبز بودید، پاناما، حالا زیرگونه های مارگو وی پی، گیشا، کلمبیا گیشا، قهوه های یمن، و اگر دنبال سرچ کاسکارا بودید، کاسکارا که بهتون گفتم خیلی اونجوری گرون نیست، فکر تقریبا کیلو 1 میلیون تومنه، یه کاسکارای خوب فرش تازه طعم خوب بده. و اگر به دنبال قهوه های این شکلی خاص بودین، بچه با این قهوه میتونید مسابقه شرکت بکنید. عرضم به خدمتتون که قهوه هایی که تو رنج سبزش بین مثلا 4 5 میلیون تا به بالا، همه اینا قهوه های کمپتیشن سریز، یعنی شما میتونید راحت باش مسابقه بدید. چون قهوه کمپتیشن سریز مثلا 100 دلار 50 دلار به بالا باش میتونید مسابقه بدید، تقریبا از کیلوی 5 6 تومن. حالا الا ماشاءالله، نمیگم لیمیت داره، الا ماشاءالله داره. و مهمتر از اون قهوه اینه که در مسابقه اگه میخواید انتخاب کنید تو چه فرآیندی رست بشه و اون خروجی که میخواید بدین. این قهوه همش خفنه و شما دسته آدم خیلی آماتور هم بدی، یه رست همینجوری روش بزنه، قهوه خروجی خیلی نابی بهت میده، شما آبم ببندی روش طعم خوشمزه بهت میده. ولی اینکه بخواید تو سطح‌های بزرگ و خفن ظاهر بشی، حتما باید یه رست اوکی روش بخوره و یه دم ناب روش بخوره که اون خودشو نشون بده، سروش سرو محمدی پسند باشه. و به نظر من رست کردن قهوه این شکلی خیلی خاص این مدلی گرون قیمت از یه جهاتی خیلی راحته، از یه جهاتی خیلی سخته، بستگی داره کجا بخوای شوش کنی. اگر قرار تو مسابقه شوش کنی خیلی سخته، باید یه خیلی پروتکل‌های خاصی روش انجام بشه که چیز خوب نشون بده. ولی برای مثلا رسترایی که همینجوری میزنیم و سرو می‌کنیم و اینا خیلی راحت‌تره، چون قهوه گرون قیمت خروجی میوه‌ای به کل می‌گیره. همه هم امروزه دنبال طعم میوه‌ای و سویتنس و اینطوریه، طعم بده حل دی همین هم اوکی. ولی به نظر شخصی من اگه قهوه‌ای کوالتیش وسط بود یا رو به پایین بود داشت میومد وسط، شما بتونید اوکی رستش کنید تو همون بازه کامرشیال و اکونومی و اینا و یه خروجی مناسب بده، اون هنره، اون خیلی مهمتره. یه قهوه که مثلا کیلویی بوده 400 هزار تومن 500 هزار تومن 30 درهم یه همچین عددی، اون سخت‌تره باش کار کردن که یه خروجی مطلوب بده. اونو چون باید خیلی هی باید انگولکش کنید و اینا، همینجوری بریزیش تو دستگاه و سطحی بدی بیرون، مثلا می‌خوریم از زهرمار. اون اصل داستانه دوستان عزیز. و بک‌گراند آجوان بدم که می‌بینید، این قهوه‌های لاینا اتیوپی و کلمبیا و
اون بالا دوباره اتیوپی و اینا عشق حاج محمده، گواتمالا و برزیل و همه جور قهوه موجود هستش. هر سوالی راجع به دانه های سبز، قیمتشون، ببین این دانه های سبز بود، این اشتباه دارم، این دانه های سبز، این قیمتشونه، چگونگی خریدشون، چگونگی آوردنشون به ایران داشتید، چه سبز چه رست شده، به حاج محمد پیام بدید. راجع به کاسکارا ماسکارا هر چی خواستید، ویدیوهای بعدی دم کردن کاسکارا رو میذارم، ببینیم صفا کنیم عشق کنیم. خیلی خیلی حاج محمد دوستتون داره، تنتون سلامت، سرتون شاد، امیدوارم از ویدیو لذت برده باشید. تا ویدیوهای بعدی سابسکرایب یادتون نره، مواظب خودتون باشید، دوستتون دارم، خدافظ.